پیشاپیش تولدت مبارک دوست من. بریم با همین آهنگو بزنیم. از دوی وسط یک اکتاو میام پایین تر و دست چپم میشه دو می سل و انگشت 5 3 1 و همزمان نگهشون میدارم. بعد انگشت پنجم رو باز میکنم رو سی، 3 روی ره و 1 روی سل، سی ره سل و دوباره دو می سل آکورد بعدیمه. و چون میزانم 6 8 دارم تا 6 شماره میشمارم. 1 2 3 4 5 6. برای پیدا کردن نوت‌های دست راستم از دوی وسط دو اکتاو میرم بالاتر و نوتم از دو اکتاو بالاتر شروع میشه. از انگشت 5 میام دونه دونه پایین، بعد انگشت دوم میچرخه، ادامه میدم و دوباره اینجا انگشت دو من میچرخه و بعد انگشت یکم قرار میگیره. شروع به نواختن میکنم. 6 شماره میشمارم. دست چپم که سفید نقطه داره نگه داشته میشه تو هر میزان و از سیاه نقطه دارم 3 ضرب نگه داشته میشه. به دل خط تکرار میرسم و میرم از دل خط تکرار قبلی شروع میکنم دوباره. بعد از این تکرار میگذرم و ادامه میدم. میزان آخرم علامت فرماتا دارم، یعنی بیشتر نوتامو نگه میدارم. ممنون دوست من که تا اینجا همراه هم بودی.